این ویدیو برای من خیلی مهمه، از این جهت که میخوام بعد از مدت ها در مورد یکی از با ارزش ترین تجارب زندگیم با تو صحبت کنم. تدکس. اسپانسر این ویدیو تدکس 2021 دانشگاه اصفهانه که 20 فروردین امسال برگزار شد و خب بهانه‌ای هم شد که بیام در مورد یکی از مهمترین تجارب زندگیم باهاتون صحبت کنم. تدکس. حالا این تدکس چیه؟ بذارید اینجوری شروع کنم. احتمالاً اسم همایش‌های تد به گوشتون خورده باشه و دیده باشید توی یوتیوب، تیوی، هر جایی. هر رویداد تد شامل چند تا سخنرانیه که هر کدوم از اون سخنرانی‌ها یه سری چارچوب‌ها و استانداردهایی داره. بنابراین به هر سخنرانی نمیتونیم بگیم سخنرانی تد. تمام این چارچوب‌ها در کنار هم برای ما یه سخنرانی کوتاه و در این حال جذاب و مفید رو ارائه میده و در نهایت این چند تا سخنرانی خاص در کنار هم یه هدف دارن و اونم گسترش ایده های ارزشمنده. رویداد تد مثل هر رویداد دیگه‌ای محدود به یک مکان، ونکوور کانادا. خب من و شما برای اینکه بخوایم در شرکت کنیم باید بلیت می‌گرفتیم و می‌رفتیم اونجا، تا اینکه سازمان جهانی تد تصمیم گرفت که یه فکری به حال ما بکنه. تد از سال 2009 پلتفرمی معرفی کرد به اسم تدکس که برگزار کننده های بومی داوطلب میتونن با گرفتن لایسنس رسمی از تد رویدادهای شبیه به تد رو توی شهر، محله، دانشگاه یا مدرسه خودشون برگزار کنن. هدف رویدادهای تدکس مثل تد گسترش ایده های ارزشمنده. سخنران های محلی ایده های خودشون رو توی سخنرانی های کوتاه به سبک تد ارائه میدن و ویدیوهای اون به طور رایگان روی سایت تد قرار داده میشه. رویدادهای تدکس به صورت کاملا مستقل از یکدیگه برگزار میشن، اما از قوانین ثابتی مثل ممنوعیت سخنرانی های سیاسی و تبلیغاتی پیروی میکنن. تدکس رویداد یک روزه است که شما میتونید به ایده های ارزشمند جامعه خودتون گوش بدید و اون رو با جهان خودتون به اشتراک بذارید. پس بنابراین تدکس شد یه رویداد محلی که یه سری داوطلب دور هم جمع میشن و برگزارش میکنن. اون داوطلبا یعنی تیم تدکس. هر سخنرانی این که میبینید درسته که کلا شاید 10-15-20 دقیقه بیشتر نباشه، اما برای همین چند دقیقه یه تیم چند نفره چندین ماه وقت صرف کردن و انرژی گذاشتن تا آماده بشه. از خود متن گرفته، نوع پوشش سخنران، عکسایی که اون بالا باید داشته باشه، لحن گفتارش و خیلی چیزهای دیگه که همراهان سخنران یا رهیاران سخنران ممکنه 3 ماه، 6 ماه یا حتی 1 سال درگیرش باشن، تا مراحل گرفتن لایسنس، پیدا کردن خود سخنران ها، مدیریتشون، پیدا کردن اسپانسر، مکان برگزاری که خیلی هاش وظیفه ارگانایزر و کوارگانایزر هستش، طراحی هویت بصری رویداد، پوسترها، ویدیوهای تبلیغاتی، حتی طراحی ماگ تا فیلمبرداری از سخنرانی ها، عکاسی رویداد، پذیرایی، لوجستیک، طراحی و توسعه وبسایت و خیلی فعالیت های دیگه، اینا همش توسط مجموعه‌ای از داوطلبین انجام میشه که همونطور که گفتم ممکنه حتی تا 1 سال درگیر آماده سازی اینها باشه. و بگذریم از مشکلات بیشماری که سر راه این بندگان خدا وجود داره. یه آقایی بود که نمیدونم تو آقای فروزان تو تصویره، آقای فروزان میبینیم پشت، همیشون بود ایشون بود میگفت که معجزه های الهی هفته های آخر رو میشه. آقای فروزان اگر تا الان رخ نداده ما فقط رخ بده، ما فقط عذاب الهی داشتیم، حراست گرفتمون، پولشویی خوردیم، چه میدونم پوسترامون اتهام پولشویی خوردم. اتهام پولشویی، بله ایشون اتهام پولشویی خوردن. دیگه اینکه اسپانسرمون یکی یکی رفتن، ما ایم و ما و یه شرکت که البته در کنارمون بود. ولی واقعا دمش گرم. دو هفته پیش اومدیم و خیلی پیگیر داشت و خندانا رو میرفت جلو. انتظار نداشتم که کار چیز رو هم انجام بده، مجریگری رو. چلا فردا میتره کنیم عالی از دارا حفظم دروغ. بله میبینید که علیرضا گوش نشه و منتظر قاشق و چنگال نشه و داره با دست میخوره.
خسته ای چقدر آروم حرف میزنی بلند حرف زن صدا تو نمیگیره خسته شدم خیلی هرچون کارده فکر نکنم تا امشب هم بتونم بخوابم فنی رفتیم بهش یه چای نبات دادم شیب 8 درجه دو تا کیک خریدم نداد دستگاه دو تا سرده ساعت 7:35 دقیقه است دارم میرم تدکس دانشگاه اصفهان ای خیلی اتفاق افتاد اعصاب خردی زیاد داشت خیلی ولی من خیلی اعصاب نه نه اتفاقا تو خداشو بودی که بتونم اعصاب خردیام رو تو خالی کنم ولی دیگه آره سر چیزای مختلف بحث داشتیم من خداشو همه چی بسته شده میشه ولی خب هر دو تامون دستمون رو داغ کردیم دیگه تدکس برگزار کنیم ولی یه سال دیگه برگزار اگه براتون جالبه که بدونید یک سخنران تدکس بودن چه حالی داره و اینکه الان من اینجا وایسادم دقیقاً جایی که سخنرانای تدکس وای میسن و الان میخوام رو به اون طرف ببینید که چه حس و حالی داره اینجا جاییه که سخنرانای تدکس وای میسن و بعد اینم دوستانمون هستن که میبینید البته الان اینجا باید پر از جمعیت باشه ولی خب نیست متاسفانه قراره که الان بری بالا و صحبت کنی متنت هم شنیدم که خوبی خدا رو شو آماده است از خیلی وقت پیش دروغ شاید که سوتی نمیدیم و سوتی دادیم میگیم چی؟ فعلا خب یه نفر اسمس داد گفته بود که دارید از آیت پروتکولا حرف میزنید چرا تو حلقه همدیگه ای؟ مرسی که تذکر دادید الان هم دارن میبینن آره من بهشون گفتم که دیگه فاصله بگیرم دلیل پروتکول های بهداشتی من مجبور شدم که از دوستان فاصله بگیرم چی کار میشه کرد دیگه کرونا هست توی این تقریبا دو سال و نیم سه سالی که توی تدکس دانشگاه اصفهان 2019 تدکس اصفهان 2019 تدکس سالن نوجوان 2019 و تدکس دانشگاه اصفهان 2021 فقط برای ولاگش بودم خیلی به هم خوش گذشت خیلی چیزا یاد گرفتم اینکه حالا چه چیزایی یاد گرفتم و تجربه یه کار تیمی داوطلبانه چقدر برای من مفید و سازنده بود رو اجازه بدید که توی یه ویدیو دیگه براتون تعریف کنم اما هدفم توی این ویدیو این بود که یه معرفی کلی از تدکس و زحماتی که چندین نفر طی مدت نسبتاً طولانی میکشن داشته باشم و بگم که تموم این زحمات شاید دیده نشه و شما فقط در 20 دقیقه سخنرانی رو تماشا کنید اما پشتش ساعتها، روزها و حتی ماهها زحمت و فکر و تلاش هست و تنها هدفش هم یه چیزه گسترش ایده های ارزشمند. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید. خیلی زود ویدیوهای سخنرانی تدکس 2021 دانشگاه اصفهان از طریق آپارات و یوتیوب و همچنین کانال رسمی سازمان تد در یوتیوب منتشر میشه که دوستان اطلاع رسانی خواهند کرد. منم اطلاع رسانی میکنم. فالو، لایک، کامنت، شیر، فراموشتون نشه همون کارهای همیشگی. حسن آبادی با یه ویدیو دیگه برمیگرده. البته خیلی خیلی زود نه ولی حتما نه. و بذارید مثل همیشه بگم چکرم. یا علی امیدوارم فردا خوب باشه فردا خوب باشه میرم یه هفته نه تلفن جواب میدم نه پیام تلگرام جواب میدم نه با هیچ آدمی صحبت میکنم یه هفته خدافظ تو هیچ تو صحبت من بدبخت خودت من باید اینا رو تازه برم ادیت کنم تلفن تو همین یه هفته جواب نمیدی